گرز به دست به دنبالشون تاخت تا اونها از نظر دور شدن و رستم بار دیگه به کنار اون چشمه که با اکوان دیو روبرو شده بود رسید که یک بار اکوان دیو دوباره ظاهر شد. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستامین و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 29 شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستی که من داخل اون برای شما قصه میخونم. اگر مایل هستید به داستامینوفن کمکی بکنید، بزرگترین کمک شما اشتراک گذاری این پادکست با سایر دوستانتونه تا فارسی زبانهای بیشتری بتونن با قصه های شاهنامه آشنا بشن. همینطور میتونید از طریق لینکی که در توضیحات هر اپیزود هست به داستامینوفن کمک مالی بکنید به هر مقداری که صلاح دونستید و کاملا اختیاری، چرا که این پادکست رایگان بوده، هست و خواهد بود. امیدوارم که از شنیدن اپیزود 29 لذت ببرید. رستم دستان، از جنگ سیر نشدی؟ از دریا و چنگ نهنگ چطور بیرون اومدی که دوباره برای جنگیدن به این دشت برگشتی؟ اما رستم معطل نکرد و کمندش رو به سرعت باز کرد و قبل از اینکه اکوان فرصت چاره کنه اون رو به بند کشید و انقدر کمندش رو تاب داد که اکوان نتونه تکون بخوره. بعد هم سر کمند رو به زین رخش بست، بپیچید بر زین و گرز گران، برآهیخت چون پتکاه هم گران، بزد بر سر دیو چون پیل مست، سر و مغزش از گرز او گشت پست. رستم گرز رو دور سرش چرخوند و سر و مغز اکوان دیو رو در هم شکست. تو مردی را مردم بد شناس، کسی کو ندارد ز یزدان سپاس. هر آن کو گذشت از ره مردمی، ز دیوان شمر مشمر از آدمی. چه گویی تو ای خواجه سال خورد، چشیده ز گیتی بسی گرم و سرد. که داند که چندین نشیب و فراز، به پیش آرد این روزگار دراز. که داند که از این گنبد تیزگرد، در او سور چند است و چندی نبرد. چو ببرید رستم سر دیو پست، بر آن باره پیل پیکر نشست. به پیش اندر آورد یک سر گله، بنه هرچه کردند ترکان یله. همی رفت با پیل و با خواسته، وزو شد جهان یک سر آراسته. رستم به ایران که رسید، کیخسرو خودش به استقبالش اومد. تهمتن کیخسرو رو که دید، فرود آمد و خاک را داد بوس. خروش سپاه آمد و بوق و کوس. رستم و سردارا به ایوان شاه اومدن و مشغول بزم و میگساری شدن. رستم گفت در تمام جهان گوری به خوبی اون ندیده بودم. با افسوس اکوان دیو کشتم. وقتی شمشیر به پوستش زدم، مثل مار از پوست بیرون اومد. سرش چون سر پیل و مویش دراز، دهن پر ز دندانه های گراز. دو چشمش کبود و لبانش سیاه، تنش را نشایست کردن نگاه. بدان زور و آن تن نباشد هیون، همه دشت از او شد چو دریای خون. سرش کردم از تن به خنجر جدا،
چو باران از او خون شدند در هوا. کیخسرو و باقی سردارا در شگفت بودند. زو ماند کیخسرو اندر شگفت، چو بنهاد جام آفرین برگرفت. اما از اون اتفاق 2 هفته گذشته بود که تهمتن از خسرو اجازه خواست تا برای دیدن پدرش زال به خونه برگرده. کیخسرو رستم رو بی‌نیاز کرد و هدایای فراوانی بهش داد و گفت: ای پهلوان، یک امروز رو هم پیش من بمون و فردا راهی شو. فردای اون روز رستم روونه زابلستان شد. از این کار اکنون سخن شد به سر، ابا رستم و پهلوان پرهنر. ستایش کنم ایزد پاک را، که گویا و بینا کند خاک را. به موری دهد مالش نر شیر، کند پشه بر پیل جنگی دلیر. بر این گونه گردد همی چرخ پیر، گهی چون کمان است و گاهی چو تیر. چو این داستان سر به سر بشنوی، از اکوان سوی کین بیژن شوی. از اینجای قصه وارد داستان بیژن و منیژه میشیم. اما دانای طوس فردوسی شبی بی خواب نشسته بود و مرغ خیالش در تیرگی شب پرواز میکرد. شبی چون شبه روی شسته به قیر، نه بهرام پیدا نه کیوان نه تیر. دگرگونه آرایشی کرد ماه، بسیچ گذر کرد بر پیشگاه. شبی مثل قیر که سر تا سر ایران شهر رو فرا گرفته و به جز سیل تنگاتنگ ابرهای دم کرده در آسمان و صدای بوفی از دور چیزی دیده و شنیده نمیشد. اون شب ما آرایش دیگه ای داشت. دلتنگ و افسرده با هلالی باریک در بستر شب بیدار بود. شده تیرن در سرای درنگ، میان کرده باریک و دل کرده تنگ. ز تاجش سه بهره شده لاژورد، سپرده هوا را به زنگار و گرد. سپاه شب تیره بر دشت و راغ، یکی فرش گسترده از پر زاغ. گاه از لابلای ابرهای سیاه و دم کرده نوری آرام به زمین میتابید. نموده ز هر سو به چشم اهرمن، چو مار سیه باز کرده دهن. چو پولاد زنگار خورده سپهر، تو گفتی به قیر اندر اندود چهر. هر آنگه که برزد یکی باد سرد، چو زنگی برانگیخت زنگشت گرد. شب سر تا سر زمین رو پوشونده بود و دانای طوس فردوسی دلتنگ و غمگین بود، تا اینکه یک باره با رنج از جا بلند شد و مهربان خوبرویی که در سراش بود رو صدا کرد. بدان تنگی اندر بجستم ز جای، یکی مهربان بوده من در سرای. خروشیدم و خواستم زو چراغ، برفتان بت مهربانم ز باغ. مرا گفت شمعت چه باید همی، شب تیره خوابت بباید همی. بدو گفتم ای بت نیگم مرد خواب، یکی شمع پیشار چون آفتاب. بنه پیشم و بزم را ساز کن، به چنگار چنگ و می آغاز کن. بیاورد شمع و بیامد به باغ، برافروخت رخشنده شمع و چراغ. اون خوب رو شمع و چنگ آورد و بزمی را آغاز کرد. می آورد و نار و ترنج و بهی، زدوده یکی جام شاهنشهی. مرا گفت برخیز و دل شاد دار، روان راز درد و غم آزاد دار. گهی می گسارید و گه چنگ ساخت، تو گفتی که هاروت نیرنگ ساخت.
دلم بر همه کام پیروز کرد که بر من شب تیر نوروز کرد. بدان سروبن گفتم ای ماه روی، یکی داستان امشبم بازگوی. ازش خواستم برای من داستانی بگه تا دلم از مهر مالامال بشه. مرا مهربان یار بشنو چو گفت، از آن پس که با کام گشتیم جفت. اون خوب رو در جواب به من گفت، داستانی برات میگم، اگر پسندت اومد اون رو به شعر در بیار و بازگو. اون مهربان چنان گفت و من این چنین به شعر در آوردم. پس گوش دل به من بسپار تا دوباره قصه رو آغاز کنم. پیشتر گفتیم که کیخسرو به کینخواهی پدرش مردانه به جنگ توران رفت و توران زمین رو در هم کوفت، اما با وجود پیروزی‌هاش باز هم کین سیاوش رو می‌خواست و دلش آرام نگرفت. اما روزی از روزها پرده‌دار سر به گوش خسرو گذاشت و گفت، مردمانی از ارمن که در مرز ایران و توران هستند از راهی دراز به دادخواهی پیش شما اومدن. کیخسرو دستور داد که ارمنیان وارد بشن. مردمی زاری کنان جلو اومدن و گفتن، ز شهری به داد آمدستیم دور، که ایران از این سوی زان سوی تور. کجا خان ارمنش خوانند نام، و از ارمنیان نزد خسرو پیام. ای خسرو، در مرز ارمنستان و توران بیشه‌ای هست بزرگ که کشتزار ماست. با رنج اون را آباد کردیم، پر از درختان میوه‌دار، با چراگاهی بزرگ که تمام زندگی ماست. اما حالا گرازایی بزرگ و وحشی تمام اون بیشه و مرغزار را گرفتن. ارامنه از ایشان به سطوح اومدن. نه کشتی مونده، نه درخت و میوه‌ای، نه خونه‌ای، نه چارپایی. بیش از 1000 گراز وحشی اونجاست، به دندان چو پیلان، به تن همچو کوه، و از ایشان شده شهر ارمن سطوح. کیخسرو وقتی این توصیفات رو شنید رو به پهلوانانش کرد و گفت، اگر کسی بتونه این گرازا رو از اونجا دور کنه، هیچ گنج و گوهری رو ازش دریغ نمی کنه. تمام یلان ایران ساکت شدن غیر از بیژن فرزند گیو که از جا بلند شد و گفت، من آگم به فرمان این کار پیش، ز بهر تو دارم تن و جان خیش. گیو از گوشه مجلس به پسرش گفت، این خامی از کجا میاد؟ به خودت قره نشو پسر، به راهی که هرگز نرفتی مپوی، بر شاه خیره مبر آبروی. اما بیژن از حرف پدر آشفته شد و گفت، پدر به سستی به من نگاه میکنی، من فرزند توام، این قدرت رو دارم که یک سپاه رو در هم بشکنم. کیخسرو رو به گرگین میلاد کرد و گفت، بیژن راه ارمن رو نمیشناسه، تو باهاش همراه شو و یاریش کن. بیژن وسیله رفتن رو آماده کرد و دو پهلوان راهی سرزمین ارمن شدند. بیژن وقتی به اون مرغزار رسید، دید اون مرغزار زیر پای گرازهای وحشی کوبیده شده و سر تا سر دشت پر از گرازهای غول پیکریه که به دنبال شکار به هر سمتی حمله میبرن. اما جنگ با گرازها فقط یه جنگ ساده نیست، بلکه شعله عشقیه که به عشق بیژن و منیژه معروفه. پس قسمت بعد رو از دست ندین تا ببینیم بیژن و گرگین قراره با چه چالشی روبرو بشن. این بود اپیزود 29 روایت شاهنامه به نثر. من ایمان به همراه اصلان تدوینگر کار و نسیم تصویرگر داستامینوفن این اپیزود رو ساختیم. برای دنبال کردن آخرین اخبار و اطلاعات مربوط به پادکست
میتونید ما رو از طریق آدرس @داستامینوفن به فارسی و انگلیسی در توییتر و اینستاگرام دنبال کنید. حمایت شما از داستامینوفن میتونه مسیر این پادکست رو برای تولید و ادامه راه خیلی هموارتر کنه. اگر تصمیمی برای حمایت از هنر مستقل و خانواده داستامینوفن داشتید، میتونید از طریق سایت هامی باش که لینکش در توضیحات اپیزود هست اقدام کنید. چه در داخل کشور باشید چه خارج از کشور، امکان حمایت از ما وجود داره. راه دیگه حمایت هم اینه که این پادکست رو با دیگران به اشتراک بذارید که کمک بسیار بزرگیه. ممنون که با ما همراه بودید و تا قصه بعدی خدا نگهدارتون.